من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين. وبشر الذين، ببینید تخویف آمد، تنها تخویف در قرآن مجید نداریم. عرض کردم هر جایی که تخویف باشد در کنارش تبشیرم هست. امام رازی می فرماید و من عادت الله، عادت پاک الهی هست که انه اذا ذکر آیه فی الوعید ان یعقبها بآیه فی الوعد. اگر آیه در وعید باشد پشت سر تعقیب میکند اون را با آیه در چی؟ در وعد، در بشارت. اگر جهنم هست اونجا در کنارش چی هست؟ ذکر بهشت هست. و من عادت الله تعالی انه اذا ذکر آیه فی الوعید ان یعقبها بآیه فی الوعد. تفسیر کبیر. لذا الله می فرماید وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات، مژده بده، بشارت بده کسانی را که ایمان آوردند و عمل صالح انجام دادند. آمنو یعنی اعتقادشان خوب، عمل الصالحات یعنی عملشون خوب. پس آمنو بالش بنویسه اصلاح قوت اعتقادیه، عمل الصالحات اصلاح قوه عملیه. کسانی که اعتقاد هم درست، عمل هم درست، اونها را بشارت بده که ان لهم جنات، به درستی که برایشان باغاتی هست که تجری من تحتها الانهار. اوصاف جنات، وصف اولشان تجری من تحتها الانهار، جاری است من تحتها یعنی من تحت اشجارها و مساکنها. معالم التنزیل، هر جا که تحتها الانهار میگیم این مضافرم در نظر داشته باشید. از زیر درختانش و از زیر مساکنش، از جلوی خانه ها و ساختمان هایش جوی های جاری هست. کلما رزقوا منها، وصف دوم، کلما رزقوا منها، هرگاه که رزق داده بشوند. منها ببین من تبعیضیه نیست، من ابتداییه هست. من ثمرت هم من ابتداییه هست، یعنی هرگاه اهل بهشت رزق داده شوند. منها من ثمرت یعنی ابتدای رزق با چی شروع میشه؟ با ابتدای اونجا بهشت با ثمره شروع میشه. رزقا مفعول دوم هست و مفعول اول نائب فاعلش هست. رزقوا من ثمرت نائب فاعل است. هرگاه که ثمره رزق داده شوند، رزقا رزقی، قالوا هذا الذي رزقنا من قبل، چون قبلا هم پذیرایی شدند میگن این همون چیزی هست که قبل از این ما داده شدیم، به ما از همین رزق، از همین میوه داده شده. الله میفرماید در حالی که اونطور نیست و اتوا به متشابها، اون رزق به صورت شکل و ظاهر متشابه آورده میشه و داده میشه. یعنی آنچه که داده میشود، ببین اینجا دو تفسیر هست. یکی این که این همون رزقی است که در دنیا داشتیم، این همون انار، سیب، موز، چیزی دیگه اینجا نیست. بهش گفته میشه نه، این تشابه دارد با آنچه که در دنیا هست. بخور، وقتی که انسان تناول میکنه میبینه عجب،
این چیزی دیگر است. یا اینکه قبل از این در بهشت پذیرایی شدند، بعداً مجدداً وقتی که پذیرایی میشه میگه این همون پذیرایی اول است. میگه نه، فرق دارد. بخور ببین رنگ یکی است اما طعم سبحان الله چنان تفاوتی دارد که اشتها انسان را چند برابر میکند. ببینی قال الحسن، تفسیر کبیر نوشته، حسن بصری گفته یعطا احدهم بالصحفه، پیش یکی می آورن صحفه دیسی یا عرض کنم که همون جامیوهی هر چی باشه، فیأکل منها، از آن می خورد، ثم یعطا بالآخر، سپس برای صحفه دیگه می آورند، دیسی دیگه می آورند، فیقول هذا الذي اوتینا به من قبل، این همون چیزی است که قبل از این پذیرایی شدیم داده شدیم. فیقول الملک، فرشته میگه کل بخور، فاللون واحد والطعم مختلف، لون یکی هست اما طعم مختلف هست. بله، پس الله میفرماید که این وصف دوم بهشت بود. در بهشت خوراکی ها می آورند، هر خوراکی با خوراکی گذشته تفاوت دارد، هر چی که جدید می آورد لذتش جدید، طعمش جدید. و وصف سوم ولهم فیها ازواج مطهره، برای آنها، برای اهل بهشت در آن بهشت ازواج مطهره، همسران پاکی هست، همسرانی که پاک هستند. تفسیر پاک را خلاصه در دو کلمه ببینید، پاک در سیرت و صورت، پاک هستند در هر چیز، هم در سیرتشون، هم در اخلاقشان و هم در صورت ظاهر. تمام عیوبی که یک انسان دارد، چه مرد چه زن، در دنیا از همه این عیوب اونجا چی هستند؟ مبرا هستند، پاک هستند. چه ازواج مطهره، زنان دنیا یا حوران بهشتی پاک هستند از تمام اشکالات و عیوب دنیوی. بازم معالم التنزیل نوشته مطهرة من الغائط والبول، از نیازهایی که هر انسانی دارد، حاجات انسانی، من الغائط والبول چی هستند؟ پاک هستند. والحیض والنفاس، همچنین از حیض و نفاس پاک هستند. والبصاق والمخاط والمنی، بصاق آب دهن، مخاط آب بینی، والمنی والولد که در دنیا فرزند می آورد، از همه اینها پاک هستند. و کل قذر، از هر نجاست، از هر چیزی که انسان را در دنیا ناراحت می کند اونجا چیند؟ پاک هستند. و قیل، این پاکی صورت شد که خواندیم، و قیل مطهرة من مساوی الاخلاق، پاک هستند از بد اخلاقی، پاک هستند از بد اخلاقی، اونجا درگیری نیست، اونجا عرض کنم تنش نیست، اونجا اختلاف وجود ندارد. ولهم فیها ازواج مطهره وهم فیها خالدون. وصف چهارم وهم فیها خالدون، آنها همیشه در بهشت میمانند، در بهشت همیشه میمانند، برای یکی دو روز، برای یکی دو سال نیست. این وصف چهارم. لذا الله عزوجل در این بشارت بندگان خودش را برای بهشتش اطمینان داد و تسلی داد. اکنون پاسخ اونها که می گفتند که این قرآن کتاب خدا نیست، چون که در این مثال های بیان شده برای معبودان ما که معبودان تحقیر شدند، تمثیل به پشه، تمثیل به مگس. خب اینقدر معبودان ما مثل پشه و مگس و عنکبوت بی ارزش نیستند. الله می فرماید ان الله لا یستحیی، خداوند عزوجل لا یستحیی، اصل لا یستحیی ترجمه لفظیش از خجالت نمی کشد، ولی حیا یکی از
خصوصیات انسانی هست و الله عزوجل از این ویژگی های بشری و انسانی پاک و مبرأ است. پس این نوع صفات وقتی که در رابطه با خدای عزوجل استعمال می شوند و استفاده می شوند به اعتبار غایه و به اعتبار نتیجه. خب شما وقتی که به شما بگویم فلان مجلس برو، شما خجالت بکشید، چیکار میکنید؟ رفتن را ترک میکنید. پس نتیجه خجالت کشیدن و حیا چی هست؟ ترک است. پس در حق خداوند عزوجل به معنی چیه؟ ترکه، ورنه اون خصوصیات ابتدایی نیست. پس ان الله لا یستحی به معنی لا یترک. لا یستحی معنی چی هست؟ لا یترک. خداوند عزوجل ترک نمی فرماید. ان یضرب مثلا، این که باشد مثلا التنوین للتنکیر، هر مثالی خداوند ترک نمی فرماید. مثلا ما صفت مثلا هست، باز تعمیمش را بیشتر میکنه. هر مثالی که بعوضتن این عطف بیان هست یا بدل است از مثلا ما. هر مثالی باشد، چه مثال بعوضه باشد، پشه باشد، فما فوقها یا بالاتر از پشه باشد. ببین بالاتر از پشه چیه؟ اگر بالاتر بگیم در از نظر حجم، از نظر بزرگ بودن، خب بزرگتر از پشه مگس است. یعنی چه مثال پشه بیان بکند، چه بالاتر از پشه که مگس باشد. بعضی مفسران میگن نه، بالاتر در حقارت، بالاتر در، ببینیم مثال حقیری بیان شده مثل پشه. بالاتر از پشه در حقارت چیه؟ اون چیزی هست که از پشه کوچکتر باشد، حقیرتر باشد. چنانچه رسول الله صلی الله علیه و سلم دنیا را مثال دادن به چی؟ به پر پشه. دنیا را مثال دادن به پر پشه. خود پشه کل هست، پر پشه جزئی از او هست، نه؟ پس بالاتر از پشه چی هست؟ پر پشه هست. اون چیزی که از پشه هم چی باشد؟ کوچکتر باشد. ببینید المراد بالفوقیه از زیادت و علوسی میگه تفسیر روح المانی، المراد بالفوقیه از زیادت فی المعنى الذی، اینکه ما فوقها یعنی زیادت در اون معنایی که وقع تمثیل فیه، تمثیل در اون واقع شده. فی المعنى الذی وقع التمثیل فیه. خب مثال معبودان را خدا در چی داده؟ در حقارت، نه؟ و هو الصغر والحقاره، آنچه که مثال برای اون واقع شده اون چی هست؟ صغر و حقارت است. فهو تنزل من الحقیر الى الاحقر. پس فما فوقها چی؟ همون است که از حقیر بیاد پایینتر به چی؟ احقر. روح المعانی. لذا الله می فرماید ان الله لا یستحیی، بدرستی که الله ترک نمی فرماید ان یضرب مثلا ما بعوضة، اینکه بیان بفرماید مثلا ما هر مثالی باشد، بعوضة فما فوقها پشه باشد یا بالاتر از پشه در حقارت باشد. خداوند ترک نمی فرماید. فاما الذين آمنوا فيعلمون انه الحق من ربهم، اما کسانی که ایمان آوردن به قرآن، به الله، فیعلمون اونها یقین دارند و میدانند که انه الحق من ربهم، این حق است از جانب رب. یعنی اونها میدانند که یعلمون انه کلام الرحمن و انه من عند الله. ابن کثیر یعلمون انه کلام الرحمن و انه من عند الله، اونها یقین دارن میدانن که کلام الله است، این جانب الله است. و اما الذين كفروا، اما کسانی که کفر کردند، فیقولون ماذا اراد الله بهذا مثلا. و اما الذين كفروا عنادا، کسانی که عنادا کفر کردند،
اونها میگوین ماذا اراد الله بهذا مثلا، خدا چه اراده ای دارد با این مثال، با این از نظر مثل منظور خدا چیه، میخواد چیکار بکنه؟ الله میفرماید این جواب حکیمان است، یضل به کثیرا و یهدی به کثیرا، الله گمراه میکند به وسیله مثال بسیاری را و هدایت میفرماید به وسیله مثال بسیاری را. یعنی چی؟ یعنی بسی افراد هستند که گمراه میشند از این مثال و مثل مشرکان، و بسی هستند مثل مؤمنین قبول دارند هدایت. و ما یضل به الا الفاسقین، اما گمراه نمیشوند از این مثال ها به وسیله این مثال ها مگر فاسقین. فاسقین کی هستند؟ ببین فسق به معنی خروج، فسق به معنی خروج، لذا فاسقین یعنی الخارجون عن حدود الله، عن حدود الایمان، روح المانی، الخارجون عن حدود الفاسقین، اونهایی هستند که از حدود ایمان چی هستند؟ خارجون هستند. اکنون صفت فاسقین صفت کاشفه است، یعنی بیشتر توضیح میده، پرده را بر میداره این فاسق کیه. الله می فرماید الذين ينقضون عهد الله، آنهایی هستند که عهد خدا را میشکنند. عهد الله، عهد خدا چیه؟ من التوحید والاحکام، اعتقادات و اعمال. توحید را میشکند، شرک میکند، احکام را میشکند و عمل نمی کند. اینها هستن فاسقین. الذين ينقضون عهد الله من بعد میثاقه، بعد از پیمان، بعد از بستن، بعد از اینکه پیمان بسته الان چیکار میکند؟ عهد خدا را میشکند. علامت دومش و یقطعون ما امر الله به ان یوصل، و قطع میکند هر چیزی را که خدا دستور داده که وصل بشه. ما امر الله به ان یوصل، به مبدل منه، ضمیر هی مبدل منه، ان یوصل بدل، هر چی که خدا امر کرده که ان یوصل آن را که وصل بشه، این چیکار میکند؟ قطعش میکند. مثلا دستور داده که باید شما ارتباطتون با خدا وصل بشه. ارتباط با چی وصل میشه؟ با توحید، با نماز، با عبادت. این فاسق میاد قطعش میکنه، شرک میکند یا نماز نمیخواند، نافرمانی و تمرد میکند. و یفسدون فی الارض، فساد میکنند در زمین فاسقان. اولئک هم الخاسرون، ثمره فسق. اینها فاسق، اینها خاسرون هستند، زیانکاران. بنویسید در دارین. ثمره فسق چی هست؟ خساره در دارین هست. در هر دو جهان اینها زیانکارند و دچار ضرر و زیان شدند. اکنون خداوند عزوجل خطاب می فرماید انسانها را که چگونه شما با وجود این همه نعمت‌هایی که خدا بر شما دارد، بالخصوص نعمت موت و حیات به دست الله است، خدا شما را داد، شما چگونه کفر میکنید؟ کیف تکفرون بالله و کنتم امواتا. کیف تکفر، ببین کافران مشرکان مکه به خدا که کفر نکرده بودند، به چی کفر کرده بودند؟ به توحید خدا. خدا را قبول داشتن، نه یک تا پرستی را قبول نداشتن. اینجاست که تکفرون بالله، شما بنویسید به توحید الله. چگونه شما کفر میکنید به توحید الهی؟ و کنتم امواتا، در حالی که تصرفات و اختیارات و قدرت خدا را ببینید. و کنتم امواتا، این حال است از فاعل تکفرون. و کنتم امواتا چی هست؟ تکفرون والحال انکم کنتم تکفرون. و کنتم امواتا فاحیاکم، شما مرده بودید، شما را خدا زنده کرد. امواتا یعنی چه؟ ای نطفا فی اصلاب آبائکم. معالم التنزیل میگه موت اولی چی هست؟ که شما نطفه بودید در اصلاب آبا و کمر پدرانتان.
ببین موت اولی این هست، ثم یمیتکم. خب حیات اولی هم اینه که شما را زنده کرد به دنیا آورد، یک موت یک حیات. ثم یمیتکم، سپس شما را دوباره موت میدهد. این موت کدوم موت هست؟ موت در دنیا هست، همین که شما در دنیا 100 سال 60 سال 50 سال زندگی میکنید و میمیرید. ثم یحییکم، سپس شما را زنده میکند دوباره. یحییکم بالحیات الاخروی، حیات شما چی است؟ حیات اخروی هست. پس ببینید دو موت دو حیات. موت اول نطفا فی اصلاب آبائکم، حیات اول همین که شما را در دنیا زنده کرد. موت دوم عرض کنم خدمت شما که در دنیا شما میمیرید، و حیات دوم حیاتی هست که شما در آخرت مجددا چی میشید؟ زنده میشید. دیگه جای دیگه حیاتی وجود ندارد. بعد از این که شما بمیرید ارواح شما میروند در عالم برزخ، همونطور که در احادیث صحیح داریم و در آیات داریم. اونجا بر اساس اعمال خودشان میبینند، یعنی از خداوند یا لذت میبینند اگر نیک و صالح بودند، یا عذاب میبینند اگر بد بودند. لذا الله میفرماید ثم الیه ترجعون، بعد از اینکه شما حیات داده بشید بالحیات الاخروی، ثم الیه ترجعون، سپس فقط و فقط به سوی او برگردانده میشوید. برای چی؟ بنویسید لوزن الاعمال والحساب، برای وزن اعمال خودتون و برای حساب و کتاب پیش خدا شما چی میشید؟ برگردانده میشوید. هو الذی خلق لكم ما فی الارض جمیعا، اکنون خداوند دلائل دیگری بر قدرت خودش بیان میفرماید. ببین حاصل این دلائل چی هست؟ وقتی که قدرت و تصرف فقط و فقط مال خدا هست، عبادت هم باید فقط اختصاص به کی داشته باشد؟ الله. هو الذی خلق لكم ما فی الارض جمیعا، الله آن ذاتی است که پیدا فرمود لکم برای نفع شما، اللام للانتفاع، برای فایده شما، ما فی الارض جمیعا، همه آنچه که در زمین هست. ثم استوى الى السماء فسواهن، سپس الله تعالی متوجه آسمان ها شد. استوا یعنی اقبله، قرطبی گفته ای اقبله، بعضی دیگه مفسرین گفته استوا ای قصده، متوجه شد، قصد کرد، اقبال کرد به سوی آسمان ها. فسواهن 7 سماوات، آسمان ها را تسویه کرد، 7 آسمان تسویه کرد. یعنی چی؟ یعنی آفرید. ببین تفسیر کبیر گفته معنا تسویتهن تعدیل خلقهن. معنا تسویتهن چیه؟ تعدیل خلقهن، یعنی پیدایش اونها را چی کرد؟ برابر کرد. و اخلاؤه من العوج والفتور، و آسمان ها را از کجی و از شکاف و از پاره شدن اینها چی کرد؟ پاک کرد، خالی کرد. و اتمام خلقهن، خلقشون را تکمیل کرد. پس استواء آسمان ها یا تسویه آسمان ها به این معنی که برابر آفرید، نه شکافی، نه پارگی، نه کجی کوجی، برابر مستقیم آفرید. تسویتهن تعدیل خلقهن و اخلاؤه من العوج والفتور و اتمام خلقهن کبیر. خب و هو بكل شيء علیم، و هو بكل شيء علیم. گفتم لازمه معبودیت چند صفتند؟ 2. یکی چیه؟ علمش کامل باشد، دیگه تصرفش. تا به حال خواندیم که قدرت خدا کامل است. کنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم خلق لكم ما فی الارض جمیعا ثم استوى. خود شما را، زمین را، آسمان را، تمام کائنات را، تمام منافع را او آفرید. پس معلوم شد که قادر مطلق است، مدبر و متصرف کامل است.
و دوم علم و هو بكل شیء علیم، به هر چیز عالم هست، هر چیز را می. لذا کسی که عابد است چنین ذاتی را میخواند، اول احساس میکنه از حال من خبر دارد، علمش و هو بكل شیء علیم. دوم اینکه احساس میکند که این معبود هر قدرتی دارد، هر چه بخواهد میکند، موت حیات من هم به دست او هست. پس اون کسی که نه علم دارد و نه قدرت دارد، چرا شما اونها را صدا میکنید؟ و اذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفه. اینجا الله عزوجل استدلال میگیرد بر اینکه انسان برای چه آفریده شد و چه بحثی برای خلقت انسان ها انجام گرفت. الله می فرماید و اذ قال ربک. عموم مفسران اذ را چی می کنند؟ متعلق اذکر می کنند، اذکر اذ قال ربک. اما شیخ ما می فرماید که اذ متعلق فعلی هست که در همون جمله هست، نیاز به تکلف نیست از خارج یک فعل بیاریم. قالوا اتجعل فیها، یعنی ملائکه گفتن، قالت الملائکه اتجعل فیها، بار الها شما در زمین کسی را پیدا می کنید که فساد بکنه. چه زمانی این را ملائکه گفتن؟ اذ قال ربک. پس اذ متعلق چی هست؟ قالوا اتجعلو هست. و اذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفه. وقتی که فرمود رب تو برای ملائکه اعلام کرد، ببین مشوره نیست، اون چیزی که عموم مردم میگه مشوره گرفت، نه، اعلام کرد. اعلام کرد انی جاعل فی الارض خلیفه، من قرار میدم در زمین خلیفه. خلیفه چرا به انسان خلیفه میگند؟ این نیست که خلیفه خداست، نه، انبیاء خلیفه خدا هستند. یا داوود انا جعلناک خلیفتا فی الارض. اما عموم انسان ها خلیفه خدا نیستند. پس خلیفه به این معنی عموم مفسرین نوشتند یخلف بعضهم بعضا، بعضی ها جانشین بعضی میشن، پدر میمیره پسر، پسر میمیره نوه، به این صورت یخلف بعضهم بعضا. قالوا اتجعل فیها. خب این سؤال ملائکه هست، اعتراض نیست. چیه؟ سؤال ملائکه هست. قیاس کردن بر خلق جنات. جنات فساد کردن، خونریزی کردن، مشکلات بپا کردن روی زمین خدا، لذا گفتن شاید مثل جنات است. پس این قالوا اتجعل فیها على وجه الاستفسار است، یعنی به صورت سؤال است، استفهام است، نه لا على وجه وليس على وجه الاعتراض ولا الحسد. ابن کثیر میگه چون ملک از گناه پاک معصوم، اصلا حسد در وجودش نیست، اصلا اونها از حسد چی هستن؟ مبرا هستن. لذا اونها سوال کردن بار اله آیا به همون منظور گذشته یا چیزی دیگه؟ اتجعل فیها من یفسد فیها، آیا قرار میدهی در این زمین من یفسد فیها، کسی را که فساد میکند در این زمین، و یسفک الدماء، خونریزی میکند در این زمین. اگر هدف این هست، پس خدایا اگر هدف طاعت و بندگی هست که ما هستیم، و نحن نسبح بحمدک و نقدس لک، ما تسبیح میگویم تو را فی الحال، نسبح بنسی فی الحال و نقدس فی الاستقبال، در حال حاضر تسبیح و تحمید تو را ما میگوییم، و نقدس لک، در آینده هم تقدیس و پاکی تو را هم ما بیان میکنیم. قال انی اعلم ما لا تعلمون، الله فرمود من میدانم آنچه که شما نمیدانید. این جواب اجمالی حاکمانه هست، جواب اجمالی، جواب مختصری حاکمانه. الله میفرماید من میدانم، ای اعلم من الحکم فی ذالک، تفسیر مدارک نوشته اعلم من الحکم فی ذالک، حکمت های در این رابطه میدانم، ما هو خفی عنکم، از شما چی هست؟
پوشیده، یعنی یکون فیهم الانبیاء والاولیاء والعلماء مدارک. یعنی من حکمت‌های مخفی میدانم، شما نمیدانید. درست این انسان مشکلات داره، اما در میان خودش انبیاء را دارد، اولیاء را دارد، علماء را دارد. این معنیش است انی اعلم ما لا تعلمون. بس این چه جوابی شد؟ جواب اجمالی حاکمانه. اما جواب مفصل را ببینید، وعلم آدم الاسماء، بنویسید جواب مفصل حکیمانه. جواب مفصل حکیمانه. خداوند عملا با حکمت جوابی میده که فرشتگان قانع میشوند. خب وعلم آدم الاسماء، خداوند به آدم تعلیم داد نامها را. ببینید مراد از تعلیم چی هست؟ مراد از آموزش این نیست که خداوند به آدم یاد داد و به فرشتگان یاد نداد. این وقت این امتحان یک امتحان نابرابری هست. من جواب سوالات را برای یکی بگم، برای یکی نگم، الان انتظار داشته باشم هر دو برابر نمره بگیرند. نه، بلکه اینجا مفسران نوشتن مراد از تعلیم اینه که الله عزوجل در سرشت و طبیعت آدم گذاشت، چون در دنیا خواصی هستند که باید هر انسانی بداند اونها را برای زندگی کردن. پس اولا زیر الاسماء بنویسی المراد بالاسماء صفات الاشیاء، یعنی اسماء بود، چیزهایی بود که صفات اونها را خداوند به آدم چی داد؟ تعلیم داد. و نعوتها و خواصها، روح المعانی، و نعوتها و خواصها، صفات اونها را، خواص اونها را، ویژگی اونها را خداوند نشان داد. خب حضرت آدم چون که در طبیعتش بود، اما فرشتگان در طبیعتشون نیست، فرشتگان این چیزها را نمیدانند. پس این امتیاز آدم بود که در طبیعت و در سرشت او چیزی گذاشته شده که حتی در سرشت فرشتگان نیست. الله تعالی میخواست تفهیم بکنن فرشتگان را که ببینید آدم این مسائل را، خواص را میداند، متوجه است، شما نیستید. الله میفرماید وعلم آدم الاسماء كلها، آموزش داد به آدم اسماء را، کلها، همگی را، یعنی خواص را. این کل استغراقی نیست، اضافی هست. اون کل آن چیزی که خدا مد نظر داشت، این نیست که کل اشیاء دنیا را، خواصشون را خدا به آدم داد. نه، این مثل این هست که در قصه موسی و خضر می آید که یأخذ کل سفینه غصبا، یک پادشاهی جلوی راه هست، کل سفینه، تمام کشتی های عالم مراد نیست، هر کشتی که از اونجا رد میشه. پس کل اضافی هست، این کلها هم چی هست؟ اضافی هست. ثم عرضهم على الملائکه، سپس عرض کرد اون اسما را بر ملائکه. فقال انبئونی باسماء هؤلاء، به من خبر بدهید به نامهای اینها، یا به خواص اینها، صفات اینها، این اشیاء چه خواصی دارند. ان کنتم صادقین، اگر شما صادق هستید، راست میگویید در ادعایتون که ما کافی هستیم. قالوا سبحانك لا علم لنا، فرشتگان گفتن بار اله تو پاک هستی، لا علم لنا الا ما علمتنا، ما علمی نداریم مگر آنچه که تو ما را آموختی، هرچی که تو یاد دادی ما میدانیم، نه بیشتر. انک انت العلیم الحکیم، بدرستی بار اله تو هستی العلیم. العلیم یعنی داننده هر چیزی، الذی لا یعزب عنه مثقال ذره، همون علیمی که از او غایب نمی شود مثقال ذره، از تو هیچ چیزی غایب نیست، علم هر چیز را داری. الحکیم، حکیم هستی. الذی فعله لا یخلو عن الحکمه، همون حکیمی هستی که فعلش از حکمت خالی نیست. پس ما نمیدانیم، بار اله تو میدانی. قال یا آدم انبئهم باسمائهم، رب العالمین فرمود ای آدم خبر بده اینها را به نامهایشان، به خواصشان، به ویژگیهایشان.
فلما انبأهم باسمائهم، زمانی که خبر داد آدم خواص آن چیزها را، صفات اون چیزها را بیان کرد، قال الم اقل لكم، قال ای الله فرمود الم اقل لكم، آیا نگفته بودم فرشتگان برای شما، انی اعلم غیب السماوات والارض، به درستی که من الله میدانم غیب آسمان ها و زمین را، یعنی غیب تمام آفاق را من میدانم، و همچنین غیب درون شما را هم میدانم، هم از آفاق خبر دارم، هم از انفس شما خبر دارم. و اعلم ما تبدون و ما کنتم تکتمون، من میدانم آنچه که شما ظاهر میکنید، و ما کنتم تکتمون، آنچه که شما مخفی میکنید. هر چی که شما ظاهر میکنید، هر چی که در دلتون هست، همه را من میدانم. لذا فرشتگان تسلیم شدند، به فضل آدم پی بردند. وقتی که فضیلت آدم ثابت شد بر فرشته، اکنون نوبت این هست که این افضل مخلوق باید چی بشه؟ تعظیم بشه، احترام بشه. لذا الله عزوجل دستور تعظیم دادند، دستور سجده دادند. و اذ قلنا للملائکه اسجدوا لآدم، ما به ملائکه گفتیم سجده کنید آدم را. این سجده چه سجده بود؟ سجده تعظیمی، یعنی احترام بگذارید برای بزرگتون. سجده تحیه، نه سجده عبادت. بله، اگر سجده عبادت بود پس سجده برای خدا، اما قبله آدم. اون وقت میشه اسجدوا الی آدم، یعنی خدا را سجده بکنید رو به طرف آدم، به آدم هم احترام بگذارید. الله آلوسی گفته وقیل المعنى اللغوی، گفتن مراد از سجده معنای لغوی هست. یعنی چه؟ ولم یکن فیه وضع الجباه، در آن وضع پیشانی ها نبود، پیشانی ها به زمین نبود، بل کان مجرد تذلل و انقیاد، بلکه مجرد تذلل و انقیاد است. بلا تشبیه یه مثالی عرض کنم. گاهی فرماندهی برای لشکر، یک کسی که در رأس لشکر هست، فرمانده لشکر هست، اون سرهنگ بالاتر یا مقام بالاتر تعیین میکنه، معرفیش میکنه این فرمانده شماست، این در رأس شماست، احترام بگذارید. همه تعظیم میکنند و احترام میگذارند. کسی پادشاه تعیین میشه، همه میرند او را احترام میگذارند، گرچه این نوع احترام گذاشتن در دین اسلام نیست. خواندیم در مسئله اله، رسول الله صلی الله علیه وسلم را گفتن یا رسول الله، ملوک این حدیث هم اونجا خواندیم که متواتر است، بیش از 20 صحابی این حدیث چی شده؟ روایت شده. گفتن یا رسول الله، رفتیم به ملوک، به بلاد فارس و اون طرف ها، دیدیم ملوکشان را مردم سجده میکنن، ما هم تصمیم گرفتیم از این به بعد برای تعظیم و احترام شما را سجده بکنیم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ناراحت شدند و فرمودند سجده برای غیر خدا، در حالی که هدف صحابه سجده چی بود؟ احترام بود، تعظیم بود. پس در این دین سجده تحیه و انحنا و تعظیم هم چی هست؟ منسوخ است. لذا الله می فرماید و اذ قلنا للملائکه اسجدوا لآدم، وقتی که ما به ملائکه گفتیم سجده کنید آدم را، فسجدوا الا ابلیس، سجده کردن مگر ابلیس، بغیر از ابلیس بقیه سجده کردن. ابا واستكبر وكان من الكافرین، انکار کرد، تکبر کرد، و کان من الکافرین، از کافران شد. از کافران شد در صورتی است که کانه به معنی ساره باشد. کانه به معنی چی باشد؟ سار من الکافرین، از کافران گشت. اما اگر کانه به معنی خودش باشد،
کان من الکافرین فی علم الله، در علم خدا از قبل از کافرین بود. یعنی خدا میدونست که این آخر کافر میشه، چون که خداوند عزوجل علم ما کان و ما یکون را دارد. الله می فرماید و قلنا یا آدم اسکن انت و زوجک الجنه، ما گفتیم ای آدم سکونت کن تو و همسرت در بهشت، و زوجک الجنه، تو و همسرت حوا در بهشت زندگی بکنید. و کلا منها رغدا حیث شئتما، و بخورید منها از آن بهشت رغدا با فراخی، حیث شئتما هر جا که میخواهید، اما یک چیز رعایت بکنید، ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمین، شما نزدیک نشوید نزدیک این درخت مخصوص و متعینی، فتكون من الظالمین، شما از ظالمین خواهید شد. بر خود ظلم کردید، ظلم بر خود، چون این درخت چنان خاصیتی دارد که بودن و ماندن در بهشت را از شما چی می کند؟ سلب می کند. ببینید در تفاسیر اگر بررسی بفرمایید در رابطه با این درخت خیلی سخن هست، اما مفسرین و محققین میگن وقتی که خدا تعیینش نکرده ما چرا به دنبال این باشیم که این درخت را تعیین بکنیم و تکلف بکنیم در تعیین این درخت؟ اگر تعیین درخت لازم بود خداوند میگفت درخت انجیر، درخت انگور، گندم، هرچی که میگویند در احادیث. واعلم انه لیس فی الظاهر، بدانی که ظاهرا نیست ما يدل على التعیین، در ظاهر قرآن و سنت نیست چیزی که دلالت بر تعیین این درخت بکند. پس فلا حاجت الى بیانه ایضا، ما هم نیازی به بیانش نداریم. خدا که برای ما بیان نکرده هر درختی بوده. متوجه هستید؟ پس نیازی نیست. ابا واستکبر ولا تقربا هذه الشجره، نزدیک نشوید نزدیک این درخت، فتکونا من الظالمین، شما هر دو می شوید از ظالمان. اما الله می فرماید فازلهما الشیطان عنها، پس لغزاند آنها را، آن دو را شیطان، عنها از آن بهشت، از آن بهشت لغزاند یعنی از اون درخت اونها را خوراند. فاخرجهما مما کانا فی، اون هر دو را بیرون کرد از آنچه که بودن در آن. ببینید شیطان چطور فریبشان داد. اولا مفسران گفتن که خداوند گفته ولا تقربا هذه الشجره، هذه اشاره هست به مشار الیه متعین. شیطان گفت که خدا این یکی را گفته، اون دیگری که از نوع این هست او را نگفته، از او بخور، فقط همون یکی را، در حالی که دستور خداوند تمام نوع بود. لذا اینجا آدم علیه السلام با قسمهای شیطان و با مکرهای شیطان لغزش خورد و اجتهاد کرد و قاسمهما، قسم یاد کرد انی لکما لمن الناصحین، قسم یاد کرد که من خیرخواه شما هستم و گفت که شما از این درخت نمیخورید الا ان تکونا ملکین او تکونا من الخالدین، شما که این درخت را بخورید یا دو فرشته میشید یا برای همیشه در بهشت ماندگار میشید. ماندن شما تضمین بیمه هست. وقتی که شیطان قسم یاد کرد و تلقین کرد و گفت بار بار، حضرت آدم علیه السلام هم چی شد؟ اینجا اجتهاد کرد، لغزید، زلت آمده. اینجا کلمه زلت برای انبیا
از اینجا مفسرین نوشتن معلوم میشه که استفاده ذلت برای انبیا چی هست؟ جایز هست. ذلت به معنی لغزیدن. ببینید لغزیدن، انسان شما جای میرید زمین گل هست، شما با اختیار خودتون میلغزید یا بدون اختیار؟ بدون اختیار، نه؟ بدون اختیار که بلغزید فقط اشتباه شما این بود که رفتید اونجا نمی رفتید. اما وقتی که رفتید لغزیدید، الان در افتادن شما گناهی دارید؟ ندارید، بی اختیار. لذا حضرت آدم علیه السلام که اینجا لغزید بلا اختیار هست، اینجا حضرت آدم گناهکار نشد. لذا این جریان در عصمت انبیا جرحی وارد نمی کند. فنسی آدم ولم نجد له عزما، اصلا از بس که تلقین شد فراموش کرد آدم. فنسی آدم، بر فراموشی گناهی هست؟ نیست. و عصى آدم ربه فغوا، به اعتبار ظاهر است که آدم نافرمانی کرد، نمیدونست نافرمانیه. اگر میدونست هیچ وقت پیغمبر خدا صراحتا نافرمانی نمی کند و راه را گم نمی کند. پس اینجا هم به همون معنی هست که بلا اختیار بود. پس کسی که بدون اختیار گناهی بکند اون گناه حساب نمیشه. پس اینا را میگن زلات الانبیا. اینها معصیت نیستند، اینها گناه نیستند، اثم نیستند. چنانچه علامه النصفی می فرماید و هذا دلیل على انه يجوز اطلاق اسم الزلة على الانبیاء علیهم السلام. این دلیل است بر این که اسم زلت و لغزش بر انبیاء علیهم السلام ببریم درسته. کما قال مشایخ بخارا، مشایخ بخارا گفتن زلات الانبیاء فانه اسم لفعل. زلت یعنی چه؟ زلت را تعریف میکنند. زلت نام فعلی هست، نام عملی هست که یقع علی خلاف الامر من غیر قصد. از انسان واقع میشه خلاف امر بدون قصد. انسان قصدی اونجا ندارد. کزلت الماشی فی الطین، مثل کسی که راه می رود در گل می لغزد. آیا این لغزیدن گناهی دارد برش؟ اینجا اون مجرم هست؟ نه خیر، بلا اختیار بود. پس از این باب هست. لذا الله عز وجل می فرماید فأزلهما الشیطان. این بحث را نکردم که بعضی مفسران اینجا نوشتن خب شیطان را که خداوند بیرون کرد، شیطان چطور آمد؟ اینجا یک سری روایت هایی هستند شبیه روایت های اسرائیلی که مورد اعتماد نیستند. شیطان چگونه آمد؟ بعضی میگویند که شیطان به شکل مار آمد در بهشت. بهشت جای مار و عقربه. بعضی میگن در دهن مار آمد. بعضی میگن شیطان آمد به در بهشت قرار گرفت، آدم را صدا کرد بیاید دم در کارتون دارم. خودش اجازه ورود نداشت. این چیزها در تفاسیر زیاد نوشته، ولی اون چیزی که در قرآن هست فوسوس لهم الشیطان. چی هست؟ فوسوس لهم الشیطان. بعضی این را هم گفتن وقتی که شیطان را خدا بیرون کرد، در حالی که میرفت خداحافظی میکرد، همین وقت به آدم گفت ببین این درخت حتما بخوری، بنفعت است. ولی قرآن چی گفته؟ فوسوس لهم الشیطان. خداوند برای امتحان و آزمایش این قدرت را به شیطان داده که از دور هم میتونه چه بکنه؟ وسوسه بکنه، القا بکنه. لذا فوسوس لهم الشیطان در خود قرآن کریم آمده. الله می فرماید فازلهم الشیطان عنها فاخرجهما مما كانا فيه. اندر بیرون کرد از آن نعمت هایی که اونها بودن در آن نعمت ها. و قلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو. ما گفتیم به اونها، به آدم علیه السلام گفتیم اهبطوا بعضكم لبعض عدو،
شما فرود بیایید، پایین بیایید، بعضی تان برای بعضی دشمن هستید. یک ماده این درخت داشت، بعضی مفسران نوشتند که دیگه اون ریشه عداوت و تخم عداوت را در وجود انسان گذاشت. یا اینکه خاصیت دنیا هست، ولکم فی الارض مستقر و متاع الی حین، برای شما در زمین مستقر هست، جای قرار هست، و متاع الی حین، کالا هست یعنی تمتع. متاع یعنی چه؟ تمتع، بهره‌گیری، استفاده هست تا یک مدتی. خب آدم علیه السلام دید که کار خراب شد، رب ناراضی شد، لذا حضرت آدم در صدد رضایت مولا بود، شب و روز گریه می کرد، زار زار گریه می کرد. الله عزوجل کلماتی به آدم تلقین کرد، کلماتی به آدم تلقین کرد. اون کلمات هستن در سوره عرض کنم که انعام هست غالبا، ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین. الله می فرماید فتلقى آدم من ربه کلمات، دریافت کرد آدم علیه السلام از جانب ربش کلماتی، فتاب علیه، رجوع کرد الله با اون کلمات بر آدم. اون کلمات چنان کلماتی بودند که رحمت رب را به جوش آوردند. انه هو التواب الرحیم، بدون شک اون آدم، اون الله عزوجل توبه پذیر هست و مهربان هست، توبه پذیر هست و مهربان هست. مهربانی و لطف خدای عزوجل بسیار زیاد هست. خب اونطوری که معروف هستند در روایت ها می آید، حضرت آدم و حضرت حوا از بس که ناراحت شدند و سرگردان شدند از همدیگر جدا افتادند و سالها دنبال هم می گشتند. حتی معروف است که حضرت آدم که هبوط کرد و پایین آمد به سرزمین هندوستان، معروف است اونجا، و حضرت حوا به سرزمین حجاز، به جده اونجا هبوط کرد. یک لطیفه خدمت شما عرض بکنم، همیشه مولانا محمد گل رحمه الله می گفت، مولانا محمد گل که مدرسه اسلام آباد زابل را داشت، می گفت اونجا که باعث این گمراهی شد و بیراهی شد شیطان شد. شیطان آدم را فریب داد، اما ابلیس به وسیله مرغ طاووس که میگن در دهن طاووس رفته بود و وارد بهشت شده بود. بعدا این هر چهارتا را خداوند عزوجل از بهشت بیرون راند. آدم در هندوستان افتاد و حوا در جده عربستان، طاووس در کابل و ابلیس در زابل. میگفت اینها هر یکی اینجا به هر حال هبوط کردند و پایین آمدند و بعد از اون هر یکی به کارش مشغول شد. به هر حال حضرت آدم علیه السلام توبهش در میدان عرفات پذیرفته شد، در میدان عرفات پذیرفته شد. اونجا وقتی که رفت و این کلمات را از الله عزوجل دریافت کرد، در تفاسیر نوشته والله اعلم لا نصدق ولا نکذب، 40 سال حضرت آدم علیه السلام پریشان و سرگردان بود و گریه می کرد. الله می فرماید فتلقى آدم من ربه کلمات، آدم علیه السلام دریافت کرد از پروردگارش کلماتی، فتاب علیه، رجوع کرد خدا بر او، انه هو التواب الرحیم، به درستی که الله تواب هست، توبه پذیر هست یا رجوع کننده هست بر بندگانش، الرحیم مهربان است. قل نهبطوا منها جمیعا. خب بعد از اینکه توبهش پذیرفته شد دیگه برگردد به بهشت؟ نه، هنوز فرصت هست. اهبطوا امر بقایی هست. اهبطوا چیه؟ همینطور که پایین آمدید پایین بمانید، هنوز اینجا در زمین باید کار بکنید، باید الان زحمت بکشید و تلاش بکنید تا به اون جای اولیتون برگردید. الله می فرماید
قلنا اهبطوا منها جمیعا، شما فرود بیایید یعنی پایین بمانید جمیعا همگیتون. حکمت اهباط، حکمت پایین ماندن. رب العالمین می فرماید فاما یأتینکم منی هدا، اگر آمد پیش شما از جانب ما هدایتی، انبیا را فرستادیم، رسول را فرستادیم، اکنون شما اختیار دارید دوباره میخواید برگردید به جای اولی یا به جای مخالف برگردید. فمن تبع هدای، هر کسی که پیروی بکند از هدایت من، از هدایت های من، از راهنمایی های من الله، فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون. ثمره اول اتباع، فلا خوف علیهم، هیچ خوفی برای اونها نیست. ثمره دوم، ولا هم یحزنون، اونها در رابطه با آیندهشون هم هیچ غمی ندارند و نخواهند داشت. لذا اصل اینه که رسول را میفرستم، شما ببینید که از هدایت اونها پیروی بکنید، اتباع بکنید و عمل بکنید. اما تخویف اخروی، اگر انکار کردید، کفر کردید، اون وقت بدونید که جای شما کجاست. والذین کفروا، تخویف اخروی، کفروا انکار قلبی. ببین یکی از کفر، یکی از تکذیب. کفر اینه که در دل انسان انکار میکند، تکذیب اینه که با زبان انسان چی میکند؟ انکار میکند. والذین کفروا، کسانی که کفر کردن یعنی انکار قلبی، و کذبوا یعنی انکار زبانی، کفروا و کذبوا بآیاتنا، کسانی که کفر کردند و تکذیب کردند آیات ما را، اولئک اصحاب النار. ثمره اول، اینها اهل نار هستند، اهل آتش هستند، هم فیها خالدون. ثمره دوم، خلود فی النار. نتیجه دوم چیه؟ خلود فی النار، برای همیشه و ابدالآباد کافرین در آتش جهنم میمانند. صدق الله مولانا العظیم. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين، جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين، أسمى المعاني في السطور، نسمو بها دنيا ودين، نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين، في حفظه تحلو الأمور، ما خاب من يرجو المعين، نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين، بدلائل النور المبين. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين، جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين.